سلام علیکم شنوندگان عزیز. من شهروند شهر دوشنبه ناحیه شاه منصور دهلوی 6 خانه 4 استقامت کننده همین خانه می باشم. خانه اجاره نشین می باشم. من فرزندان قطع نبیرگانم، 5 نفر نبیرگانم، پدر ندارم. من بابایا هم پدر هم مادر همینا را میخورانم میپشونم. 330 سامان پنسه میگیرم، لیکن صد افسوس که رسونده نمیتوانم. من یک تا فرزند مثلش در جهان نبود. فرزند من چقدر دوست می داشتم. وقتی که فرزندم ای دهنی در می در آمد می گفتم که در دنیا یگانه خداوند مدد داده است. گفت که اوچه جان من روسیه میرم و کار میکنم، می آمده خانه و در میکنم. تقدیر قسمت مده اینشان بوده است، لیکن فرزند من به مقصدش نرسید. کدام اب باش نمیدونم. فرزند مرا در روسیه کشتن و فرزنداش یتیم موندن. بچه هن، همشون بچه، 4 نفر بچه، 1 دختر. صنفای 2 1 4. کلونی فرزندم همه نبیرم، کلونیش امسال صنف 8 میگذاره. حاضر همه جایی که ما استقامت داریم همه خانه ها به پلان آمدگی. فردا اگر این خانه ها را بردارن من با 5 نفر نبیرم قد کجا میروم؟ از شما خواهش میکنم که همین نبیرگانم را یگام خانه یگام جای خوب در جا کنن. مادرشون سحری ساعت 6 کرده میره تا نصف شب در یک آشخانه پسوده میشوید. 900 سامان روز 40 سامان معاش میگیره. آورده پول کوارتیر، پول سویت، پول موسور همش میسپره. لیکن روز میشود که غمگین میشه که من فرزندم در رسانیده نمیتوانم. رزق بنده را خداوند میتیه، لیکن نرخ نوا به حد قیمت ما قوت ما نمیرسه. نه ما ارد گرفته میتونیم، نه روغن، هیچ چیز. حاضر همیشه روز همی کودکا گشنه در همسایه در محتاجن. لیکن حاضرش من 2 ماه میشه که یکم جا گشته نمیتوانم. مده ممکنم نیست، چشمم نابینا شده است. من در قید دختر هستم. برای همینم من از شما احترامانه خواهش میکنم کم هم باشه مده یاردم کنین، دست یاری خودتون رسونین.